اگه بهت بگم معروف‌ترین برند لاکچری دنیا رو یه بچه یتیم آواره ساخته، باورت میشه؟ یه پسر 13 ساله بی پول و بی سواد با کفشای پاره پوره توی سکوت و دشت و جنگل‌های فرانسه قدم میزده، چون خونه براش جهنم شده بود. نقشه‌ای نداشت، فقط یه چیز رو میدونست: باید برسه به پاریس. اما نمیدونه که همین سفر شروع افسانه‌ای ترین برند مد جهانه. اسم اون پسر لویی بود. لویی ویتون. ما توی پازلکست داریم مجموعه ویدیویی آماده می‌کنیم با محوریت هر برند یک داستان، یک ایده و بینشی که پشت صحنه این داستان بوده تا مواجه شدن با چالش‌ها و تشکیل امپراتوری اون برند. همونطوری که ما داریم این مجموعه پازل رو تکمیل می‌کنیم، شما میتونید با همراه شدن با ما و حمایتی که می‌کنید برداشت خودتون رو از داستان هر برند داخل کامنت‌ها برای ما ارسال کنید. 4 آگوست سال 1821 بود که توی روستای خیلی کوچیک به اسم آنکای توی فرانسه یه بچه به دنیا میاد. اسمشو گذاشتن لویی ویتون. خانواده لویی خیلی فقیر بودن. همشون توی یه مزرعه کوچیک کار میکردن تا فقط بتونن زنده بمونن. لویی هم از همون بچگی وقتی هنوز دستش به زانو نمیرسید، بیل به دست میگرفت و کار میکرد. اونقدری فقیر بودن که نتونستن حتی بفرستنش مدرسه. بچه فقط صبح تا شب سر زمین کار میکرد و داشت وسط خاک و عرق و خستگی بزرگ میشد. واقعا اگه بخوایم حساب کنیم شانس موفقیت برای یه بچه با این شرایط که نه مدرسه‌ای میره نه پول و امکاناتی داره تقریبا صفر بوده. وقتی لویی 10 سالش شد مادرش رو از دست داد. پدرش چون نمیتونست تنهایی از پس همه کارها بر بیاد، سریع رفت با یه زن دیگه ازدواج کرد. مادرخونده لویی ویتون یه زن بداخلاق و زورگویی بوده که زورش فقط به لویی میرسیده و عقده‌هاش رو سر این بچه یتیم خالی میکرده. تا اینکه لویی وقتی 13 سالش بود تصمیمش رو گرفت فرار کنه بره پاریس. ولی خب اینجوری نبود که راحت کولش رو برداره و بره. لویی فقط یه بچه 13 ساله بوده. نه پول داشته نه غذا و وسیله‌ای. پاریس هم 300 کیلومتر باهاش فاصله داشته. اما با خودش میگفت گرسنه میمونم و سختی میکشم ولی دیگه بر نمیگردم به اون خونه. پیاده به سمت پاریس راه افتاد. تو این مسیر هر جا که میدید کسی داره کاری میکنه میرفت جلو و میگفت میخوای کمکت کنم؟ اونا هم معمولا میگفتن آره، چون تو روستاها کارگر زیادی نداشتن. لویی کمک میکرد و یه لقمه نون یا یه کم پول میگرفت و راهش رو ادامه میداد. اون جای خواب مشخصی هم نداشت. شب‌ها یا کنار مزرعه‌ها میخوابید یا زیر درخت‌ها یا هر جایی که بتونه یه گوشه‌ای دراز بکشه. توی مسیر هر کاری گیرش میومد رو انجام میداد. یه روز تو نجاری و آهنگری، یه روز دیگه کارگاه چرمدوزی و کارخونه پارچه بافی. اینطوری تو همین مسیر 300 کیلومتری 3 سال طول کشید تا برسه پاریس. اما تو این 3 سال سرشار از تجربه شده بود. اون با مهارت‌هایی که یاد گرفته بود نمیشه گفت تو اون سن و سال تبدیل به استاد شده، ولی از هر کار یه گوشه‌ایش رو بلد بوده. لویی وقتی بعد از اون همه سختی و پیاده روی وارد پاریس شد فقط 16 سالش بود. یکی از همون تجربه‌هایی که توی مسیر یاد گرفته بود حسابی به دردش خورد. یه روز که تو شهر دنبال کار میگشت چشمش خورد به یه کارخونه جعبه سازی. همونجا یه لحظه به یادش اومد که تو مسیر پیش یه نجار کار کرده. رفت جلو خودش رو معرفی کرد. گفت بلده با چوب کار کنه. صاحب کارخونه هم از سر و وضع و اعتماد به نفسش خوشش اومد و همونجا استخدامش کرد. حالا این وسط یه چیزی هم بگم. اون موقع هنوز چمدون و ساگ مثل امروز وجود نداشت. این کارخونه‌ای که لویی توش کار میکرد جعبه‌های مخصوص سفر میساخت. مثلا اگه کسی میخواست از پاریس بره مارسی، وسایلشو میذاشت تو اون جعبه‌ها، بعدم میذاشتنشون توی کالاسکه یا قطار. ولی نکته اینجا بود که سفر رفتن تو اون زمان مخصوص آدمای پولدار بود، چون داریم در مورد سال 1835 صحبت میکنیم. پس مشتریای کارخونه همه از قشر پولدار و سلطنتی بودن و این یعنی لویی از همون اول کار با یه سری از خاص‌ترین و ثروتمندترین آدمای فرانسه سر و کار داشت. لویی اما فقط یه کارگر ساده نبود. خیلی زود نشون داد که یه ذوق خاصی داره. هر روز یه ایده جدید میداد، نوآوری میکرد، روش جدید برای ساخت جعبه ها پیشنهاد میداد. صاحب کارخونه هم متوجه شد که این پسر یه نابغه است، تشویقش میکرد و بهش فرصت میداد. حتی کارهای مهمتری رو بهش میسپرد. طولی نکشید که لویی بعد از چند سال از یک کارگر ساده شد یکی از مدیرای کارخونه. کم کم شروع کرد به طراحی جعبه‌های خودش. دیگه فقط نمی‌ساخت بلکه طراحی هم می‌کرد. یعنی بعضی از مدل‌هایی که تو کارخونه تولید می‌شدن کاملاً طراحی خود لویی بودن. اما یکی از مهمترین اتفاقهای زندگیش وقتی افتاد که لویی 30 ساله بود.
یه روز ملکه فرانسه که یکی از مشتریان اون کارخونه بود از طراحی یکی از جعبه‌هایی که لویی ساخته بود خیلی خوشش اومد. اونقدر که خودش شخصا اومد کارخونه و به لویی سفارش داد که میخوام همه مدل‌های جعبه‌هام رو تو بسازی. چند وقت بعد از کاخ براش پیغام فرستادن. وقتی لویی رفت اونجا ملکه بهش گفت هر چقدر که توی کارخونه دستمزد میگیری ما بیشترش رو بهت میدیم، فقط بیا واسه ما کار کن، همه جعبه‌های کاخ رو تو باید طراحی کنی. لویی هم خیلی خوشحال شد. آخه همین آدم که تا چند سال پیش توی کوچه و خیابون میخوابید، نه مدرسه‌ای رفته بود و نه چیزی از دنیا بلد بود، حالا شده بود طراح مخصوص دربار ملکه فرانسه. لویی با دل و جون کار میکرد ولی ته دلش هدف بزرگتری داشت. میخواست فقط برای کاخ ملکه جعبه نسازه، میخواست کاری کنه که همه ثروتمندای فرانسه مشتریش باشن. میخواست از دل اون کارگاه یه برند بسازه، یه اسم که همه بشناسنش. لویی ویتون 3 سال توی کاخ ملکه کار کرد و تمام پولهاش رو توی این زمان جمع کرد تا برای خودش یه کارگاه کوچیک دست و پا کنه. اون دوران دیگه کم کم جعبه‌های چوبی جای خودشونو به ساک‌های چرمی میدادن، ولی ساک‌های چرمی یه ایراد بزرگ که داشتن این بود که وقتی میخواستن بذارنشون توی قطار، چون نرم بودن نمیشد بچینشون روی همدیگه و انبار قطار خیلی زود پر میشده. به نظر من نقطه عطف زندگی لویی ویتون اینجا بود که اون همه تجربه‌ای که لویی توی نجاری، آهنگری، چرمدوزی و باقی کارا به دست آورده بود باعث شد یه فکر بکر به ذهنش برسه. یعنی یه چیزی بین جعبه و ساک میسازه و این میشه اولین چمدون واقعی دنیا. یه بدنه محکم با اسکلت چوبی یا فلزی، روش هم یه چرم حسابی. نه تنها خوش فرم و شیک و لاکچری بوده، بلکه استحکام و کاربردش هم بیشتر بوده. یعنی میشد راحت بچینشون روی همدیگه، یعنی توی قطار یا کالاسکه کلی جا صرفه جویی میشد. همین یه طرح کافی بود تا کارخونه تازه تأسیس لویی ویتون بتره کنه. از همه جای فرانسه براش سفارش میرسید. مردم دنبال چمدونای خاصش بودن، اونم تو سایزهای مختلف. طولی نکشید که اسم لویی ویتون توی روزنامه‌ها چاپ شد، همراه با عکس چمدونا و مدل‌هاش. خیلی زود برندش شد نماد لاکچری بودن توی اون دوران. اما داستان به فرانسه ختم نشد. از سراسر اروپا، از چین، از جاهای دور و نزدیک براش سفارش می‌فرستادن. وسط قرن 19 دیگه انقلاب صنعتی هم شروع شده بود. پول بین مردم زیادتر شده، قطار کشیده بودن و سفر رفتن راحت‌تر شده بود و مردم دنبال چمدون بودن. اگه توی اون دوران از یکی هم میپرسیدی بهترین چمدون دنیا چیه، بدون معطلی میگفت لویی ویتون. اسمش کم کم داشت جهانی میشد، ولی همیشه اونطوری که ما میخوایم پیش نمیره. توی سال 1870 وقتی لویی ویتون فقط 49 سالش بود و توی اوج موفقیت زندگی میکرد، جنگ فرانسه و پروس یعنی آلمان امروزی شروع شد. همه کارخونه‌ها، مغازه‌ها و حتی خونه‌ها توی تیررس جنگ بودن. لویی و بقیه هم مجبور شدن همه چی رو بذارند و فرار کنند. جنگ 1 سال طول کشید و با پیروزی پروس تموم شد. وقتی لویی برگشت با یه صحنه دلخراش روبرو شد. کارخونه خراب شده بود، مغازه‌ها نابود، همه سرمایه‌ها از بین رفته بودند. ولی لویی یه آدم معمولی نبود. رواقیگری توی خونش بود. یعنی چی؟ یعنی اون طرز فکر که حتی بدترین فاجعه هم نمیتونه آدمو نابود کنه اگه خودش نخواد. همین شد که دوباره بلند شد، از نو شروع کرد با یه شانس دیگه. چون پاریس بعد جنگ حسابی آسیب دیده بود، زمین‌ها ارزون شده بودن. لویی هم یکی از بهترین زمین‌های پاریس رو خرید، دقیقاً کنار یه هتل معروف و در چند قدمی ایستگاه قطار. مغازه جدیدش همونجا راه افتاد و مشتری‌ها از سرتاسر اروپا با قطار می اومدن، توی همون هتل میموندن و مستقیم میرفتن مغازه لویی ویتون. دوباره گردش روزگار براش چرخید، ولی این بار با تجربه‌های بیشتر و هدف‌های بزرگتر. لویی ویتون هیچ وقت هم درجا نزد. هر روز دنبال طرح‌های جدید، نوآوری، چمدون‌های خاص‌تر بود. لویی ویتون تبدیل شده بود به یه برند زنده رو به رشد. تا اینکه میرسیم به سال 1892. لویی تو اون سال 70 ساله بود، اما بدنش به خاطر سرطان دیگه باهاش راه نمی اومد. بعد از یه عمر تلاش و سختی، نوآوری و جنگیدن با زندگی از دنیا رفت. لویی ویتون وقتی از دنیا رفت 5 تا بچه داشت.
ولی برای ادامه راه خودش پسر بزرگش یعنی جورج ویتون رو انتخاب کرده بود، همون کسی که قرار بود برند لویی ویتون رو وارد مرحله دوم کنه. ایتالیایی‌ها یه ضرب المثل معروف دارن که میگن نسل اول میسازه، نسل دوم توسعه میده، نسل سوم نابود میکنه. حالا وقتشه ببینیم نسل دوم یعنی جورج چی کار میکنه. جورج خیلی سریع دست به کار شد و یه شعبه توی لندن زد، چون فهمیده بود اسم لویی ویتون دیگه فقط تو فرانسه نیست. همه جا در موردش صحبت میکردن، ولی یه مشکلی هم بود. چمدونای قلابی همه جا پخش شده بودن. کلی آدم داشتن چمدون میساختن که از دور شبیه چمدونای لویی ویتون بودن، ولی اصل نبودن. جورج دید که اینطوری که نمیشه. یه تصمیم هوشمندانه گرفت. یه لوگوی اختصاصی طراحی کرد. همین لوگویی که امروزه همه میشناسیم. این لوگو مثل امضا بود. اگه کسی بدون اجازه رسمی از اون لوگو استفاده میکرد، جورج میتونست ازش شکایت بکنه. تو همین حین که داشتن با شرکت‌های قلابی میجنگیدن، یه برند جدید تو فرانسه متولد شد. میرسیم به سال 1910. تو این سال یک برند لاکچری جدید میاد به نام کوکو شانل. کوکو شانل یک ایده هم با خودش آورده بود. ایده کیف‌های کوچیک زنونه. تا اون موقع این کیف‌ها رو خیلی زشت و غیر ضروری میدونستن، ولی کوکو شانل با طراحی خاص و دید جدیدش این کیف‌ها رو مد کرد. بازار کوکو شانل حسابی داغ شد و زنهای زیادی رو عاشق خودش کرد. جورج ویتون که دید کوکو شانل داره با کیف‌های کوچیک زنونه موفق میشه و ممکنه یه گوشه از بازار اونا رو بگیره، پس سریع دست به کار شد و خط تولید کیف‌های زنونه رو هم راه انداخت. تا سال 1936 یعنی تا زمان مرگ جورج، برند لویی ویتون به اوج خودش رسیده بود. بعد از اون پسرش یعنی گاستون لویی ویتون سکان مدیریت رو به دست گرفت. اما بدشانسی گاستون این بود که فقط 4 سال بعدش یعنی سال 1940 آلمان به فرانسه حمله کرد و تو مدت خیلی کوتاهی رسید به پاریس. مغازه‌ها و کارخونه‌های لویی ویتون افتاد دست ارتش آلمان و دیگه همه چیز تعطیل شد. حالا شاید سوال بشه براتون که خب چرا دوباره کارخونه رو باز نکردن؟ واقعیت اینه که فقط یه راه داشت. باید میرفتن و وفاداری خودشون رو به حزب نازی اعلام میکردن. مثلا کوکو شانل این کارو کرد و مجوز گرفت و دوباره شروع به کار کرد. گاستون اولش نمیخواست این کارو بکنه، ولی بالاخره مجبور شد و رفت و اعلام وفاداری کرد و مجوز فعالیت گرفت. اما بعداً شرکت لویی ویتون توی تاریخچه رسمی خودش نوشت که ما توی دوران اشغال آلمان فعالیت نداشتیم، در حالی که مدارک موثقی وجود داره که نشون میده اونها هم مثل کوکو شانل تو اون دوران کار میکردن. خیلی‌ها هنوزم میگن برند لویی ویتون از اینکه اعتراف کنه توی زمان نازی فعال بوده خجالت میکشه. البته یه چیزی هم هست، اگه واقعا در کارخونه رو بسته نگه می‌داشتن احتمالاً برند ورشکست می‌شد. به هر حال گاستون تا سال 1970 مدیر عامل باقی موند و برند رو اداره کرد. یعنی اون ضرب المثل معروف اینجا صدق نمی‌کنه، چون نه تنها نسل سوم برند رو نابود نکرد، بلکه سر پا نگهش داشت حتی تو تاریک‌ترین دوران تاریخ فرانسه. وقتی گاستون لویی ویتون از دنیا رفت، یه نکته مهم این بود که پسر نداشت. برای همین هم مدیر عاملی شرکت افتاد دست دامادش، یعنی هنری رکمی. احتمال داره بگیم که خب داماد دیگه، شاید فقط اومده که شرکت دست خودی بمونه. اما نه، هنری رکمی کاری کرد که تا اون موقع هیچکس توی لویی ویتون نکرده بود. کل شرکت رو از یه بیزینس خانوادگی تبدیل کرد به یه شرکت بین‌المللی و سازمان یافته. یعنی چی؟ یعنی به برند لویی ویتون یه سوخت جت وصل کرد. کلی فروشگاه بین‌المللی زد و نیروهای جدید استخدام کرد. تولید رو چند برابر کرد و فقط در عرض 6 سال سود شرکت رو 10 برابر کرد. قبل از اون درآمد سالیانه شرکت حدود 20 میلیون دلار بود، ولی حالا رسیده بود به 260 میلیون دلار. یعنی اون ضرب المثل ایتالیایی که میگفت نسل سوم نابود میکنه اینجا اصلا جواب نمیده، چون هر نسل قوی‌تر از نسل قبلی ظاهر شدن. این رشد عجیب و غریب باعث شد که توی سال 1984 هنری بتونه شرکت لویی ویتون رو ببره داخل بورس و خب ورود به بورس یعنی شرکت میلیاردی شد. و دقیقاً همینجا بود که یه چهره جدید وارد داستان شد، یه سرمایه‌دار به اسم برنارد آرنو. برنارد یه بیزینسمن حرفه‌ای بود. اومد توی بورس یواش یواش شروع کرد به خریدن سهم‌های شرکت. اونقدر خرید که 43% سهم شرکت رو برای خودش کرد.
بی سر و صدا. هنوز کسی نمیدونست این عدد چقدر خطرناکه، چون کمتر از 50% بود و کنترل کامل نمیداد. ولی برنارد اومد جلو و با هنری رفیق شد. خودشو به عنوان یه سرمایه‌گذار خوب، یه آدم باهوش که دلش میخواد برند لویی ویتون رو ارتقا بده نشون داد. هنری هم بهش اعتماد کرد و گفت باشه بیا سرمایه‌گذاری کن. اما نمیدونست که آرنو داره واسه کنترل کامل شرکت نقشه میکشه. وقتی سرمایه‌گذاری جدید انجام شد، سهم برنارد از 50% گذشت و به محض اینکه اون خط رو رد کرد، کنترل کل شرکت افتاد دستش. هنری تازه فهمید چه اتفاقی افتاده. سریع شکایت کرد، ولی کاری از دستش بر نیومد، چون همه چیز از نظر قانونی درست پیش رفته بود، حتی اگه زیرزیرکی انجام شده باشه. اینجا بود که برای اولین بار توی تاریخ لویی ویتون بعد از 4 نسل شرکت دیگه دست یه نفر خارج از خانواده افتاد و اون شخص کسی نبود جز برنارد آرنو. از وقتی شرکت رو گرفت دستش، رشد لویی ویتون متوقف نشده، هر روز بیشتر از قبل. اگه نمیدونستی الان باید بدونی که بعد از ایلان ماسک و جف بزوس، سومین ثروتمند دنیا برنارد آرنو هستش. البته فقط برند لویی ویتون دستش نیست. برنارد سرمایه‌گذار کلی برند معروف دیگه هم هست، ولی لویی ویتون معروف‌ترین برند توی سبدشه. لویی ویتون با یه چمدون دنیا رو عوض کرد. از یک کارگر ساده توی یک کارخونه جعبه سازی تبدیل شد به نماد لاکچری توی تمام دنیا. اون رفت، ولی اسمش هنوزم روی خیلی از چمدون‌هایی که رویاهای زیادی داخلشه خودنمایی میکنه.